سلام دوستای عزیزم، مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و قرار با هم گردش داشته باشیم در پنجشنبه بازار آستانه اشرفیه. امروز پنجشنبه بازار هفتگی در شهر آستانه های دوشنبه و پنجشنبه برگزار میشه. در بخش جذاب تشکیل شده. بخش مربوط به خوراکی، فروشات و محصولات کشاورزی که در محلی نزدیکی مرکز شهر به نام بازار بسیر معروف برگزار میشه. در بخش دیگه بازار جوجه و پرندگان که در فاصله چند کیلومتری بازار در حال برگزاری است. بازار پرندگان رو هم در قرار میگیره. حال و هوای جذاب این بازار که در حال برگزاری هستیم واقعا جذاب من ازش حس خوب و شادی میگیرم. این نمای با نظر تنوع محصولات منظورم انشاءالله که همه هموطنان ما اوضاع خوب داشته باشند و همه بدونن این محصولات رو خریداری کنند. اگر به ولاگ‌های دیگری از شهر آستانه اشرفیه علاقه دارید به پلیلیست این شهر در کانال ما سر بزنید. از این بازار زیبا و ولاگ‌های دیگری در این پلیلیست هم موجوده. راستی اگر به بازار گردی و شمال گردی هم علاقه دارید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. لایک، کامنت، حمایت فراموش نشه. جای همه عزیزان حسنا کیلویه دونه شوره؟ دونه 200. اردک چی؟ اردک دونه 300. بس شما فکر کنم کیلویه. کیلویه؟ این کیلویه؟ چند دونه؟ 200 دونه 200. دوستان همکار منه. ده بار به ما داده پشتر من رو افتاده. کبوتر هم میشه. چه میخواد؟
خسته نباشه. دونه چنده کیلوی دونه یه دیا؟ دونه چنده؟ دونه 100 تومن 80 تومن 100 تا 80. اون خوشگله واسه. اما یک درجه 100 تا دونه 80. میخورم. اینم خروس. نه اما یه خود اصلا خسته نباشه. خروس دونه چنده؟ 500 تا دونه 500. اینم بلدرچینه ها. جردک هم دارم. دست شما دارم. یا خورشواری اینم بلدرچی نه؟ دونه چنده؟ بشن دونه چنده؟ من بودم موروسی بلدرچی دونه 70. دست شما دارم. پرندگان بلندیه. چشم‌نظر مرغ بود. ماشاءالله چه خروس.
خیلی خوب دیگه بابا من کردیم بابا صدا سالیش شما قفل بود الان اینجا هم مایی هم نتونستیم میخواییم مایی میتونیم